پناه میبریم به خدا از شیطان و سربازانش. به نام کلمه نامی الله با همه صفات متعالیش. موضوع این جلسه اعجاز کلمه در نظامسازی، قسمت دوم. در جلسه گذشته برخی از محورهای اعجاز کلمه رو بررسی کردیم و گفتیم قدرت کلمه از قدرت همه بمب‌های اتمی و همه ارتشا و همه سلاح‌های جهانی قوی‌تر است. اگر چیزی قوی‌تر از کلمه بود، خداوند آن را به پیامبر خاتمش، به نبی مصطفی حضرت محمد صلی الله علیه و آله به عنوان معجزه میداد. کلمه امروز موضوع اصلی جنگ نرم است. Soft war. The battle of mind and heart. کلمه امروز موضوع اصلی همه جنگ‌های ترکیبی، هیبریدی، emotional war، جنگ‌های احساسی است. ما داریم راجع به سلاح صحبت می‌کنیم. کلمه به عنوان یک سلاح بسیار قدرتمند. در تمام این حوزه‌ها یک جوان مؤمن انقلابی مسئول است. مسئولیت چی رو داره؟ طبق حکم خدا جاهدهم بهی، با این قرآن عظیم الشأن به جهاد اون کلمات باطل رفت و اونها رو مغلوب کرد. جنگ کلمات از قتال سخت‌تر و سنگین‌تر است و خسارتی که به دشمن وارد می‌کند یا خسارتی که از دشمن وارد می‌کنیم معادل چند ده جنگ سخت هزینه دارد. گفتیم نظامساز در یک طرف دستش رو به دست نظریه پرداز داده و در دست دیگرش دست مدیران جامعه و مسئولین جامعه رو گرفته. نگفتیم هنوز ولی خواهیم گفت. نظامساز این وسط وظیفه دارد این دو قشر مهم جامعه رو به همدیگر به تفاهم برساند. مهمترین ابزارش کلمه است. یه نظامساز باید کلمات کلیدی فیلسوفان غرب یا شرق و حکیمان مهم تمدن خودش و سایر تمدن‌ها رو بشناسد. کلمات کلیدی و مهم، اندیشمندان کل جهان، همه اینها رو باید خوب بشناسه. یک حوزه وسیع از انتزاعیات روبروش هست. نظامساز باید قابلیت فهم اون مطالب رو حداقل داشته باشه. اگر نفهمد که آقای حضرت جوادی آملی در مورد مشکل حوزه، مشکل باببندی فقه رو مطرح کردن، اگر این مطلب رو نفهمه قادر نیست طرح تحولی برای حوزه ارائه بده و نظام آموزشی حوزه رو حداقل مورد اشکال بهش وارد بکنه. اگر نفهمد که مثلا مکلوهان استراتژی خاورمیانه و خاور دور و خاور نزدیک رو مطرح کرده و روی چه بنیان اساسی این حرف رو زده، اگر این کلمات رو نتونه درک بکنه قادر نیست سیاست جایگزین اون رو به عنوان مرکز دنیا و سرزمین وسط لولای سه قاره مطرح بکنه و الا ماشاءالله از این مثال ها هست. پس یک نظامساز باید با کلمات همه اندیشمندان و همه متفکران عالم ارتباط برقرار کنه، فهم بکنه. از این طرف یک نظامساز باید با مردم عادی، با مدیران، با مسئولان حوزه‌های مختلف بتونه ارتباط برقرار بکنه، بفهمه که اونها چی میگند،
اگر صحبت از تورم میشه بفهمن که منظور اونها از تورم چیه. منظور اونها از تورم مثلا اضافه شدن قیمت هاست، اما تعریف تورم یه چیز دیگه است. در همین علم اکونومی دانشگاه راجع به اهمیت زبان و کلمه میخوام صحبت بکنم. در طول تاریخ شما جنگ ها رو بررسی بکنید. هر جایی که یک فاتح رفته یک سرزمینی رو اشغال کرده، 2 تا کار اصلی کرده. اول از همه مردانشون رو کشته، زنانشون رو نگه داشته و بهشون تجاوز کرده و تخم خودش رو در اون سرزمین کاشته. دوم، زبان خودش رو به عنوان زبان رسمی حکومت به مردم اون محله حقنه کرده. با اجبار کردن زبان رسمی یک منطقه به زبان رسمی خودش، فرهنگ اون جامعه رو تغییر داده و به فرهنگ خودش در آورده. این دلیل اصلی جنگ هایی است که هیچ کس به شما نمیگه. تصرف زنان اون سرزمین و عوض کردن فرهنگ اون سرزمین. نمیگم برید چند هزار سال پیش، همین چند صد سال پیش سرزمین های شمالی ایران رو ببینید که روس‌ها چه بلایی سرشون آوردند. زبان تاجیکستان، قرقیزستان، ازبکستان، خط نوشتاریشون، بلایی که اروپا سر عثمانی آورد. زبان ترکیه امروز رو ببینید، زبان نوشتاریشون رو. بلایی که سر انگلستان سر هند آورد، زبان رسمیشون رو از فارسی به انگلیسی تغییر داد. خیلی داستان داریم. بلایی که آمریکا سر ویتنام و تایلند آورد، اونجا رو فاحشه خونه شرق آسیا کرد. بلایی که میخوان سر ایران بیارند و اینجا رو فاحشه خونه غرب آسیا بکنند. این وضع بی ایمانی زنان و دخترانمون رو ببینید. اینها همه مجروحین و هلاک شدگان از فرهنگ متخاصم و تهاجم شدید دشمن علیه ماست. ما نتونستیم ایمان دختر و زنمون رو حفظ کنیم. کمالش رو در این میبینه که اندامهای خودش رو برجسته کنه و به نمایش عموم بگذاره و خودش که فاسد شده هیچ، بقیه رو هم فاسد کنه. تهدید دیگه اینه، کلاس‌های آموزش زبان. در کلاس‌های آموزش زبان چه اتفاقی میفته؟ آیا به کودک میگویند که این انگور، ما بهش میگوییم انگور و مردم اون سرزمین به این میگویند گریپ، مردم اون سرزمین به این میگویند اوزوم؟ آیا اینطور به بچه یاد میدیم؟ یا داریم فرهنگ انگلیسی رو به اون حقنه میکنیم؟ داریم میگیم ای بچه تو خودت نباش، کمال تو در این است که بگوی آیس کریم، نگو بستنی یخی، بگو آیس کریم. این کلاس دارد. متعلق تو فرهنگ غرب باشد و سرزمین های غربی باشد و به عنوان سرباز و خدمه آنها تربیت بشو. این کاریه که آموزش زبان انگلیسی داره با بچهای ما میکنه. طرز فکر کردن اونها رو داره خراب میکنه. اون وقت برخی از رئیس جمهورهای احمق و نفوذی ما میگن هند خیلی پیشرفت کرد، به خاطر این بود که زبان انگلیسیش رو اینگونه کرد آنگونه کرد، زبان انگلیسی رو زبان رسمی خودش کرد. خب این طرف رو داشتید، افراط. حالا قسمت تفریطش. گزارش های آقای جلوداریان رو شما دیدید. با 80% گزارشاتون بنده مخالفم و مکرر به 162 اعلام کردم.
این رویه اشکالگیری بر لغات محاوره‌ای غلطه. شما مفاهیم رو کنار گذاشتید و به صورت و ظاهر چسبیدید. این غلطه. امروز در عصر سایبر هستیم. 200 کلمه اینترنتی شده نقل و نبات در زبان ما جاری است. کپی، دلیت، رینیم، فایل، لپتاپ، موبایل، اینها قابل فهمه. اتفاقا درست هم داریم میفهمیم. حالا موس که همون موش ماست رفته اونور و برگشته، اونا بهش میگفتن موس، حالا ما هم رفتیم از اونا یاد گرفتیم به اونا میگیم نه این موش نیست، این موسه. حالا با این کار نداریم فعلا، ولی این کلمات رو ما داریم ازش استفاده میکنیم، ابزار کار ما هستش. ضربه‌ای به ما نمیزنه. محتوای غنی تمدن اسلامی و ایرانی ما رو ضربه نمیزنه. این ابزار امروزی است. حالا در جای مناسب مفصلش رو بیان میکنم. منظور من این هست که یک نظامساز که در یک دستش اندیشه همه اندیشمندان جهان در همه زبانها و در یک دستش مسئولین و مردم و مدیران جامعه رو داره، این نظامساز باید با همه زبانها اشراف داشته باشه و کلمات کلیدی اونها رو بدونه. ما چاره ای نداریم جز این که چند زبانه فکر کنیم، برای اینکه میخوایم حقیقت و واقع یک پدیده رو درک کنیم. ما در مباحثاتمون سعی میکنیم حداقل 3 زبان داشته باشیم. پارسی که حالا رفت سمت عربا په نداشتن، ف داشتن، گفتن فارسی، ما هم گفتیم باشه فارسی. نه، همون پارسی، زبان انگلیسی که زبان علم امروز هستش و حجم عظیمی از مطالب امروز در زبان انگلیسی منتقل می شود. هرچند غلط زیاد دارد ولی باید اون رو تجزیه کردش و فهمید. و زبان عربی که زبان قرآن و کلام خداست و بسیار جای وسعت معنی و قابلیت فهم داره، قابلیت فهم ایجاد میکنه. یه مثال میزنم براتون. خب ما موضوع اصلیمون نظامسازی هستش. در زبانهای انگلیسی، فرانسه، روسی، آلمانی به لهجه‌های مختلف کلمه کلیدی سیستم وجود داره. یک کلمه سیستماتیکلی با 2 تا پسوند 2 تا 3 تا کلمه از این انشعاب گرفته شده است. تو فارسی بهش میگن سامانه، یک کلمه. اما در عربی ناظم، نظام، نظم، تنظیم، منظم. ببینید در باب فعلهای مختلف معانی مختلفی رو هم میشه برداشت کرد ازش و فهم کرد. همه اونها رو ما نیاز داریم. پس ما در یک موضوع خاص وقتی که بررسی میکنیم در 3 حوزه تمدنی و 3 حوزه زبانی اون رو مورد مداقه قرار میدیم. اصل اون مطلب رو بفهمیم، به شناخت برسیم، به چیستی اون پدیده برسیم و سپس وارد نقد اون بشیم و ایده ها و پیشنهادهای جدید رو ارائه بدیم و الی ماشاءالله. یه نکته آخر رو هم میخوام اضافه بکنم، خیلی مهمه. ببینید ترجمه یک لغت مهمه، اما مهمتر از اون فهم اون لغته. فهم فقط از طرف خدا رزق می شود. الهامات خدایی هستند. البته شیطان هم به جنود خودش الهام میکنه. اما نکته کلیدی من اینه، فهم مهمتر از خود کلمه است. اون محتوایی، اون معنایی که اون کلمه داره اون رو نمایندگی میکنه، این مهمه، نه خود اون کلمه. یه مثال میزنم. در دوران نامزدی یه پسر به نامزد خودش میگه تو عشق منی، من فدات میشم. خب
اما در واقع وقتی این دوتا در خیابون راه میرن و یک نامردی به اون دختر متلک میندازه، این پسر عین گوسفند سرش رو میندازه پایین و بی‌توجه نشون میده. این داره دروغ میگه، حاضر نیست برای ناموس خودش یه چک بخوره، بره یقه طرف رو بگیره و باهاش گلاویز بشه، حتی حاضر نیست یه چک باهاش بخوره. فدا شدن مفهوم خیلی بزرگیه. پس این داره دروغ میگه. این کلمه ای که به زبان لقلقه زبان اون هست کلمه باطلیه، کلمه غلطیه. یا اون پسر حاضر نیستش که 2 فوش بخوره بابت تشکیل زندگیش. بخواد تشکیل زندگی بده، نیاز به کار داره، برای کار باید بره زیر دست یک نفر. اون یک نفر ممکنه آدم نااهلی باشه، همون اول کار بزنه تو ذوقش، بخواد 2 چشمه ازش بگیره، 2 فوش بزنه، یه چک بزنه. اون پسری که انقدر تحمل نداشته باشه که تحمل کنه، داره اون کلمه رو دروغ میگه، به همسرش دروغ میگه، به همسر آیندهش داره دروغ میگه که من فدای تو بشوم. نکته مهم اینه، فهم رزق میشود. اون محتوایی که اون کلمات دارن نمایندگیشون میکنند، اون مفاهیم رزق و روزی میشود. همون گونه که نان یک نفر مقدر شده بهش برسه، روزی او حساب میشود، آن کلماتی که به ذهنش متبادر می شود و فهمیاتی که به ذهنش می آید هم رزق او می شود. یعنی به شما اذن داده می شود، اجازه داده می شود. خدا به شما اذن می دهد، اجازه می دهد که برخی از کلمات رو بفهمید. برخی از کلمات رو بفهمید. این اصل موضوعه، ندانستن 20 زبون خارجی. اون مفاهیمی که اون کلمات خاص دارن نمایندگیشون میکنن، اون مفاهیم اولویت اصلی یک اندیشمند است، اولویت اصلی ماست به عنوان نظام ساز. یه آیه شاخص داریم در قرآن، فهمناها سلیمان. آیهش رو برید پیدا بکنید، قبل و بعدش رو بخونید تا معنی و داستان آیه رو متوجه بشید. خداوند راه حل اون آزمون و سوال رو فقط به سلیمان فهموند، نه به پدرش و نه به برادرش. فهم رزق می شود. البته ما مأمور به سعی و تلاش هستیم، لیس للانسان الا ما سعی، و هر چیز که در جستجوی آنی. متشکرم و سلام.